خب در خصوص بحث کپی و اری، قبل از اینکه من به این دوتا بپردازم، انواع مدل های کپی رو من اینجا توضیح بدم و بعد به المان های مودیفای کپی خواهیم رسید. خب اگر من این المانی رو مثلا فرض کنید اینجا یک میزی هست یا یک دیواری هست، من اینجا کنترل سی بزنم و کنترل وی، خب میتونم هر جایی اون رو پیست بکنم و در صفحه خودم داشته باشم و حتی اصلا میتونم یک پروژه جدید باز بکنم و همین رو در یک پروژه جدید هم اونجا پیستش کنم و اونجا هم این فامیلی خودم رو داشته باشم. مثلا حتی من میتونم یک فامیلی یا چند فامیلی رو بین پروژه های مختلف به همین شکل جابجا کنم و از اون یک کپی داشته باشم. و خب این حالت کپی در اینجا به این شکل هست که من اینجا رو کپی بزنم و پیست فرام کلیبورد همون حالت کنترل سی و کنترل وی هستش. اما حالت دیگر این که فرض کنید من میخوام از این دیوار در طبقات مختلف از اون کپی داشته باشم. من اول بیام حالت سه بعدی، میبینیم که من دیوارهای قبلی رو من اینجا که هستم پاک کنم و این انتخابش میکنم و اینجا میگم که کپی پیست و align to selected level. خب از لول 2 تا لول 5 رو انتخاب میکنم و پیست میکنم و این کپی پیست به این صورت دقیقا روی همدیگه اعمال میشه. خب من کنترل زد میزنم دوباره، این سری میام تو لول 1 و این دیوار رو انتخاب میکنم، کپی میزنم. این سری من نمیام selected level انتخاب کنم، میام توی یکی از لول های دیگر، فرض کنید اینجا توی لول 3 و اینجا پیست رو میزنم میگم که الاین کن تو کارنت ویو دقیقاً روی همون مکانی که مکان مختصاتی که دیوار قبلی قرار داره، که اگه ما اینجوری بکنیم دقیقاً روی همون دیوار قرار گرفته، ولی توی لولی که من اون لحظه داشتم میدیدم این پیست رو انجام دادم. البته ما یک پیست دیگه هم داریم که دقیقاً در همون جایی که اون المان وجود داره این پیست انجام میشه. یعنی اگه من اینجا کپی بزنم و پیست align to same place رو بزنم، همین دیوار و در همینجا دوباره مجدد کپی میشن. که من اگر این دوتا رو میخوام انتخاب کنم، وقتی من روی کل این دیوار به این شکل انتخاب میکنم، اینجا به من میگه که 2 تا دیوار من سلکتد دارم که خب یکی از دیوارها رو من اینجا دیلیت میکنم که درش هم خب خود به خود پاک میشه. من الان یک دیوار بیشتر ندارم. یه موضوع دیگه در خصوص کپی پیست کردن هست، اینه که اگر فامیلی های من دایمنشنی داشته باشن، به فرض مثال من اینجا بین این در خب یک دایمنشنی گذاشتم، یک اندازه گذاری گذاشتم، این دوتا رو میخوام با هم کپی کنم. خب اگر من اینجا کپی بزنم و پیست بزنم، align to selected level غیر فعال میشه و به جاش align to selected views فعال میشه، که اگه من روی این کپی کنم میتونم در طبقات مختلف از این دیوار و در همزمان با دایمنشنش این کپی ها رو داشته باشم. که خب من میام توی این ویو و اینها رو همه رو پاک میکنم برای کپی پیست بعدی. خب من الان میام روی لول 1 همین دیوار رو انتخاب میکنم، دایمنشن پاک، دیوار انتخاب، کپی. این سری من یک موضوع دیگه دارم به نام align to peak level. خب این بیشتر تو حالت سه‌بعدی یا تو حالت لول ها دیده میشه. من اگر اینو الان کپی بزنم و پیست الان تو پیک لول بزنم، یک علامت لول روی موس من ظاهر میشه و میگه رو کدوم لول میخوای این کپی رو انجام میده. رو هر کدوم که بزنم دقیقاً روی همون مختصات ولی روی یک لول دیگر میاد پیست رو انجام میده. من حتی اگه بیام روی مثلا ایست اینجا قرار بگیرم، از دید ایست دارم نگاه میکنم یا از دید شرق دارم به پروژه خودم نگاه میکنم و پیست و سلکت لول بزنم، باز همین حالت ظاهر میشه و رو هر کدوم لول رو بزنم اون عمل پیست برای من انجام میشه. خب این انواع کپی پیست هایی بودش که شما باید یاد میگرفتید. اما یک مدل دیگر کپی داره که به صورت عددی و خطی شما میتونید در راستاهای مختلف کپی رو انجام بدید. فرض کنید این میز رو میخوام در یک راستا کپی کنم. خب من روی این کپی میزنم، اگر تیک کانستین من غیر فعال باشه، اگه فعال باشه که فقط میتونم گفتم در جلسه قبلا به صورت 90 درجه فقط میتونم این حرکت و کپی رو انجام بدم، ولی اگر غیر فعال باشه میتونم به صورت اوریب هم و به صورت زاویه دار هم این کپی رو انجام بدم. فرض کنید به صورت گرافیکال میگم روی اینجا این کپی رو انجام بده. چون تیک مولتیپل فعاله، من همچنان امکان کپی رو دارم. یا میتونم بیام مثلا روی اینجا قرار بگیرم و عدد مثلا 3 رو بزنم و انتر بزنم کپی انجام بدم. یک تکنیک توجه کنید،
اگر شما میخواین از یک المان چندین تا کپی بگیرید و به سرعت هم انجام میدید، میتونید روی این کپی کلیک کنید، مبدأ جایی که میخواید کپی اتفاق بیفته کلیک میکنید، میاد مثلا در یک فاصله دوری قرار میگیرید، مثلا میخواد سمت به سمت این کپی انجام بشه. کفایت میکنه که شما عدد 3 رو کلیک انتخاب کنید، انتر، دوباره 3 انتر، 3 انتر، 3 انتر، چند تا پشت سر هم میزنید تا برسه به موس من. دیگه از اینجا به بعد دیگه امکان پذیر نخواهد بود، چرا که رد میکنه از موس من و آخرین جا متوقف میشه. خب من اینجوری خیلی سریع میتونم چندین کپی در حالا چه فواصل منظمه چه فواصل غیر منظم هم داشته باشم. خب من این سری با فواصل غیر منظم میام این عمل رو انجام میدم. میام روی کپی، مبدأ کپی، مثلا یکی رو میزنم 3 متر، یکی رو میزنم 5 متر، یکی رو میزنم 6 متر، یکی رو میزنم 1 متر. من میتونم به این شکلم به سرعت کپی داشته باشم. این تکنیکی است که شما میتونید استفاده بکنید و خب سرعت کپی کردن شما رو زیاد میکنه. اما یه نکته، من اگر بخوام به صورت تعداد زیادی یک کپی رو انجام بدم و حالا در به صورت خطی یا دایره‌ای، یک ابزاری رویت برای من گذاشته به نام اری. خب من روی این اری کلیک میکنم. وقتی اری کلیک میکنم 4 حالت ما میتونیم کپی داشته باشیم. کپی به صورت لینیر یا اصطلاحاً خطی، به صورت سکند و لست و همچنین به صورت دایره‌ای به صورت سکند و لست که مجموع میشه 4 حالت کپی کردن به صورت اری. من برای همون به صورت خطی رو میرم جلو به حالت سکند. حالت سکند میگه خب از جایی که میخوای کپی و اری شروع بشه انتخاب میکنی. مکان دوم رو، چون حالت سکند ما فعال هستیم، حالت دوم رو انتخاب میکنیم. مثلا حالا چه عددم میتونم بدم، مثلا 5 و عدد دوم میگه به چه تعداد میخوای این اری اتفاق بیفته. فرض مثال میگم 12. خب من به فاصله 5 متر 12 تا از این تکثیر کردم. اگر من الان یک دایمنشن بگیرم، یک دایمنشن موقت بگیرم، این 5 متر از اینجا اتفاق افتاده نه از اینجا، چون من خب وقتی داشتم تکثیر انجام میدم مبدأ من اون قسمت بود نه اینجا. و شما باید مد نظرتون باشه از جایی که مبدأ اری رو شروع میکنید اون فاصله برای شما لحاظ میشه. و نکته جالبی که در خصوص اری هست اینه که اری ها به صورت گروپ تکثیر میشن و اینجا میبینید حالت ادیت گروپ و آن گروپ هستش. خب دو تا ویژگی داره. یک، وقتی که به این شکل تکثیر میشن شما همچنان این عدد دستتون رو میتونید ویرایشش کنید، مثلا بذارید روی 8 تا، یا مثلا میتونید من این رو بذارم پاک کنم که با اون تداخلی نداشته باشه، مثلا این رو بذارید روی فرض کنید مثلا 5 تا. این عدد قابل کم و زیاد کردن هست تا زمانی که آن گروپ نشده. و موضوع دیگر این که اگر بر فرض مثال من بیام این فامیلی رو باز بکنم و مثلا به فرض مثال بیام یک تغییری در اون انجام بدم، حالا این تغییر فامیلی هستش که از دو آدم رو همه اعمال میشه. بذارید من یک مثالی روی یک مثلا دیوار بزنم که سبکتر هم هست، این ویژگی هاش متفاوته. فرض کنید من یه دیوار اینجا میارم و از این یک اری میگیرم، اری به صورت خطی سکند، و میام مثلا به تعداد 5 تا تکثیر میکنم. خب حالا من اگر یکی از این دیوارها رو انتخاب بکنم و برم تو حالت ادیت گروپش، محیطی خب من یه مقداری حالت کم رنگ میشه و فقط اون رو میتونم انتخاب کنم. این ویژگی مخصوص خود این دیوار هست، با دیوارهای دیگه کاری نداره به صورت عادی، ولی چون در گروه قرار گرفته هر تغییری که من روی این دیوار انجام بدم روی همه دیوارها اتفاق میفته. من الان اگه پیست بکنم و اینجا این گزینه فینیش رو بزنم، میبینید که همه دیوارهای من که توی یک گروه بودن و یک اری اصطلاحاً داشتن، علاوه بر اینکه تکثیر شدن، تغییرات هم از همدیگه تبعیت میکنن. اگر میخوان تبعیت نکنن کافیه یکی از اون المان ها رو انتخاب کنیم، آن گروپ کنیم. الان من هر گونه تغییری بدم دیگه هیچ گونه تأثیری روی بقیه نداره، بقیه هم هیچ گونه تأثیری روی این یه دونه نخواهند داشت. الان من اگه این ادیت گروپ بزنم، فرض کنیم مثلا من میام جابجا کنم، اینجا فینیش کنم، بقیه تغییر میکنم به جز این یکی تغییری نداره و حتی من حذفش میکنم هیچ تغییری و اتفاقی نمیافته. خب برگردیم رو حالت لول 1. من اینها رو همه رو آن گروپ کنم، پاکشون کنم، اینا آن گروپ. حالا مدل دوم اری کردم. من الان رو گزینه اری میزنم، این سری رو حالت لست میزنم. لست مثلا من دو خطی رو اول ترسیم بکنم رو حالت مدل لاین. فرض کنید من یک چنین مستطیل رو ترسیم میکنم و میخوام از اینجا تا اینجا میز بچینم. وسط چند تا میشه رو نمیدونم، حالا خود رویت من تصمیم میگیره به چه فاصله اینها بگذاره. رو اری میزنم، رو حالت لست میزنم،
اینجا رو انتخاب میکنم و میارم روی آخرین جایی که میخوام این تکثیر انجام بشه. حالا میگه چه تعداد میخوای بین این دو نقطه قرار بگیره. فرض کنید من میگم 5 تا، خودش میاد فاصله های رو به صورت مساوی تقسیم میکنم میذارم، مثلا میگم 7 تا، به هر تعداد که بگم برای من این تقسیم اتفاق میفته. خب من کنترل زد میزنم، این هم پاک میکنم. حالا حالت دومی که تو بحث اری داریم تکثیر به صورت دایره هستش. قبل از که من این دایره ترسیم کنم یک خط دایره‌ای شکل فرض مثال اینجا من میگذارم و میخوام اینو دور حول محور این دایره ترسیم کنم. خب قبلا گفتیم اگر بخوایم مرکز این دایره داشته باشیم کافی چک مارک ویزیبل بزنم تا مرکز دایره ظاهر بشه. من روی این کلیک میکنم و خب میام روی وسط دایره اینجا قرارش میدم. حالا میام گزینه اری رو انتخاب میکنم، این سری رادیال، و خب مثل بحث کپی که داشتیم توی مثل چرخش داشتیم توی گزینه روتیت، اینجا پلیسش انتخاب کنم که میزنم مرکز و بعد به حالت سکند میذارم. خب یک دایره چند درجه است؟ 360 درجه. من اگر بخوام 10 تا از اینها داشته باشم به فاصله 36 درجه من این رو تکثیر میکنم. عدد 36 رو انتخاب میکنم و عدد 10 رو براش میزنم. خب میبینید من 10 عدد به فاصله درجه 36 تا از هم دیگه دارم که خب بازم مثل موارد قبل این عدد قابل تنظیم هست. من میتونم این عدد رو کمتر بکنم، مثلا بذارم روی 8 تا یا مثلا بذارم روی 5 تا، ولی خب این عدد بیشتر از تعداد درجه‌ای که خود دایره نمیتونه بشه. من اگر این رو بذارم روی 13 عدد خطا میده. چرا؟ چون یک دایره 360 درجه است و اگر بخواد رد بشه دوباره میفته رو خود همین میزها و میزها رو هم تکرار میشن و چون این داستان اصطلاحاً خرابکاری به وجود میاره و چند تا المان و فامیلی رو هم قرار میگیرن، این اول اتفاق نمیفته و من نهایتا میتونم 10 تا داشته باشم. اگه بخوام تعداد میزی بیشتری داشته باشم یا از حالت لست استفاده میکنم یا زاویه خودم کمتر از 36 درجه قرار میدم. من کنترل زد میزنم. خب این سری من میام اری رو انتخاب میکنم، این سری حالت لست پلیس رو میارم مرکز قرار میدم، میگم از اینجا تکثیر کن، مثلا بیار تا فرض کن مثلا اینجا و حالا اینجا تعدادش دیگه من خودم ترتیب میدم. فرض کن مثلا بذارم 5 تا تکثیر میکنه، یا اگر تعدادشو باز خیلی بیشتر بکنم مثلا فرض کن 20 تا به تعداد بسیار زیادی تکثیر میکنه. نکته اینجور تکثیر کردن نسبت به روتیت عادی اینه که وقتی این اری انجام میشه رو دقت بکنید یک ترتیبی هم به زاویه درجه این چرخش توی این میزها اتفاق افتاده که این زاویه چرخش دقیقاً انگار یک حالت پارامتریک به وجود آورده که خب توی بسیار از کارها میتونه به ما تو بحث طراحی پارامتریک هم به ما کمک بکنه. خب این مواردی که گفتم انشالله تمرین بکنید که کاملا ملکه ذهنتون بشه. هر کدوم از این موارد به ظاهر شاید ساده به نظر بیان ولی در کار طراحی ما بسیار بسیار مورد استفاده قرار میگیرن و باید ملکه ذهن شما باشه و هر چقدر بیشتر تمرین بکنید خب سرعت عمل شما و تکنیک هایی که استفاده میکنید افزایش پیدا خواهد کرد.